چه آمد بر سر اقوام و خویشان، که گردی جمعشان اینطور پریشان؟ چرا فامیل ها از هم جدایند؟ چرا مردم به این حد بی وفایند؟ چرا خواهر ز خواهر می گریزد، برادر با برادر می ستیزد؟ چرا دختر ز مادر ننگ دارد، پدر با بچه هایش جنگ دارد؟ چرا مهر و محبت کیمیا شد، رفاقت های دیرینه ریا شد؟ همه درگیر نوعی اضطرابند، چون نفرین گشته دائم در عذابند. به ظاهر خانه ها کاخ شاه است، درونش یک جهان اندوه و آه است. در و دیوار کاشی و سنگ است، ولی هر خانه یک میدان جنگ است. دگر از بذر و بخشش ها خبر نیست،